8 август بود. کار تمام شده ایستاده بود. گفته بودم خانه میروم که سردار خدمات بخطری جیسکا تاجیک صادر بانک قربان علی اومد که بیا بدرادر اومدم که مأموریت موقتی بانک تعیین کردگیان در همونجا 4-5 کس ویا بود. 2-3 کس کارگرای پیشینه بانک در همونجا ایستادگی. در اومدم یک پرونده در همونجا کشاله. من راستی گپ رئیس موقتی بانک یک بار دیدم سوز نشناختم. در اومدم همه اونجا در راستو نگاه که ایستاده بودن. یک آدم شاید موبایل همون من نشناختم سوزم رئیس موقتی بود یعقوب میر حیات. گفت این چیه گفته بود ایم خرطکم قپید گرفته برده در بالای یک استول ایم گلوم خفه کرد. همه جقیده ایستاده گپ زن ایره قطی کی موندی برای چی موندی ماهور شما جوچاک موندین گوش میکنین. بعد همه خیلی امکانیت نمیده که من گپ هم بزنم مرا خواه کرده که قرطک و جقیده ایستاده هویم نمیده که قرطکم آزاد شده. قریب بود که مرده ایستادم نفسم گرفته ایستاده. قریب همونجا در همگی کارگرای موقتی 10-12 کس کارگرای بانک و سردار دپارتمنتی بخطری بانک سردار خدمات بخطری بانک حتی نمیان خلاص کنم بگن که تو برای چی ایره خلقه ایستادی. بعد یکی بود که خودش چی کرد آزاد کرد وای کرد فرمان داد که حاضر میگیرین میبرین سرداری خد یک تا محافظ دارن نامش سفر سینی همون که ایره میگیری میبری در نتبانک وای در محکم میکنی و برو اومدن برو ابیسنینشه بگیرین بعد بیاناتشه بگیرین. بعد برو اومدن اون سفر گرفته من مجبورن برد درونی حاجتخانه بانک ده یک پرگمیت آورد همون چی را شکست خلفه اصلی درون شکست. من در همونجا قریب 2 ساعت نگاه داشتن. من همین وای کردم همین وقت ده تلفن کردم پیسرم ده که بیا که گفته ایزونان میبرین محکمت میکنیم همه قریب که کشتنم گفته همه خیلی تلفن کردم ساعت های 5:20 هر روزی همون 8. بعد خیلی پیسرم میآید التماس قطعی میدروی پیش سردار موقتی خیلی زوره و تولا میکنه. بعد من بردم با 1 ساعت 2 ساعت دیگه ابیسنینی گرفتن بیانات گرفتن. بعد اومدیم پیشی با گرفتن آوردنم پیشی رئیس موقتی بانک یعقوب میر حیات. بعد وای کردم ساعت های قریب 10-10:30 ابیسنینی تیار شد. خیلی اونجا آزاد شدیم. خیلی بعد جواب دادن خونه رفتیم. خیلی وقت کار شد. بعد همون اسپیشالیست ها معین کردن که همون کامیراهایی که هم گپ زدن هم عکس نشان میتن همگی 4 تا همونجا معین کردیم که 3 تاش کار نمیکرده. او چیزی که ویا برای من لط و کوب خوردم گفتن وای کامیرای عکس هم صدا را میته ویا کارت نشایم بده معلوم نیست که کجا میروه. لیکن همین کارهایی که من گناهکار کردن یگان تا همین در وظیفه خدمتی من نمیدراید. بعد همین کار در حقیقتا دیگه من شبا خوب نبرد. شب تا روز بیدار فکر یگان بار ما خیلی تحقیر خیلی کارو رو دیدنگی نبودیم. همین من شرمنده شدم گفته در مابین کلکتیو مورد 3,500 آدم کار میکنه همون مورد میشناسه. قریب من 10 سال شد کار میکنم در همونجا. خیلی یگان آدم حیفیتون نمیگه یک آبروی معین ما بخیرمون داشتیم. بسیار همین خیلی فکر کردم عصب همین خیلی شد که دیگه شبا خوابم نبرد. همین چشمم رگای چشمم همه سرخ شد زد برآمد. بعد مجبور شدم مراجعت کردم که سلامتی ما برقرار کنم و همین بیمارخانه اومدم همینجا خوب کنم.